با اعتیاد به خودارضایی و پورن تبدیل میشی به راه‌های خلاصیش. خودارضایی و اعتیاد به پورن موضوعاتی هستند که بسیاری از افراد در خلوت خودشون با اونها درگیرن. زمانی صحبت کردن در مورد این دو موضوع اهمیت پیدا میکنه که فرد به خاطر اعتیاد به خودارضایی و یا وابستگی به تماشای فیلم‌های پورن از کارهای روزانه خودش میفته و نظم زندگیش دچار اختلال میشه. واقعاً فردی که اعتیاد به خودارضایی و فیلم پورن داره تبدیل به چی میشه؟ اثرات منفی خودارضایی و پورن چی هسته؟ دوست عزیزم که داری این ویدیو رو میبینی، به نظر شما خودارضایی و یا تماشای فیلم پورن باعث اعتیاد میشه و چطوری میشه ترکش کرد؟ نظرتون رو برای ما بنویسید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریوی کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. حتما ساب و لایک بکنید، به من انگیزه و انرژی میده. پس ازمون حمایت بکنید. ممنونم، همتون رو دوست دارم. محرک‌های وسوسه انگیز خودارضایی رو شناسایی و حذفش کن. یکی دیگر از راه‌های ترک خودارضایی شناسایی محرک‌های وسوسه انگیز برای انجام خودارضایی. یکی از اونا تماشای فیلم پورنه. بنابراین برای ترک خودارضایی باید خودت و محیط اطراف خودت رو از هر گونه محتوای مستهجن پاکسازی بکنی و همچنین باید دسترسی به این محتوا رو کنترل بکنی. برخی از افراد ورزش کردن رو توصیه میکنن چون این باعث میشه رها بشه و فرد خسته بشه و اون خستگی باعث میشه ذهنش به سمت کاری نره که لزوم نداره. پیگیر و صبور باشید. ترک خودارضایی کاری نیستش که بتونی در کوتاه مدت به نتیجه برسونی. این فرایندی هستش که مستلزم تعهد و ممکن هستش که فرد دچار وسوسه بشه و گاه و بیگاه هم دوباره عود بکنه. برای اینکه بدونی چگونه خودارضایی رو ترک بکنی، بهتر هستش که یک سیستم پاداشی برای پاداش دادن به خودت برای رفتار و دستاوردهای خوب بر حسب مدت زمان بدون خودارضایی تنظیم بکنید. انجام این کار باعث ایجاد انگیزه جدیدی میشه که میتونه به شما در ترک خودارضایی کمک بکنه. در روند کارم اصلا عجله نکنید. فرد باید صبور باشه و در صورت نیاز از مشاور برای ترک خودارضایی کمک بگیره. انرژی رو در جای درست بذارید. شما باید توجه خودتون رو دوباره متمرکز بکنید. باید یاد بگیرید که چگونه اون رو به دلخواه هدایت بکنید. توجه خودتون رو از افکار جنسی دور بکنید. با محروم کردن فانتزی‌های جنسی، کنترل اونها بر خودتون رو تضعیفش میکنید. زمان رو برای سرزنش خودت تلف نکنید. ساعت رو مجدد تنظیم کنید و به جلو حرکت بدید. انرژی خودتون رو به فعالیت‌های فیزیکی و خلاقانه هدایت بکنید. ورزش بکنید، نقاشی بکنید، موسیقی گوش بکنید. اگر میل به خودارضایی و تماشای فیلم پورن غیر قابل تحمل هستش، دوش آب سرد بگیرید، از خودتون فرار کنید، از خونه فرار بکنید، از آسایش و خلوت اتاق خواب خودتون فرار بکنید. خودتون رو در جمع قرار بدید. به خاطر داشته باشید که چرا شروع کردید. به یاد داشته باشید که بعد از اون چقدر احساس پوچی میکنید. به چیزی که برای رسیدن به اون برنامه‌ریزی کردید ایمان داشته باشید. حضور داشته باش. اشتباه شماره 1: افرادی که میخوان تماشای پورن رو کنار بذارن
افراط در تخیلات جنسی هستش. اگر انگیزه خودارضایی مثل جرقه هستش، خیال پردازی در مورد رابطه جنسی و پرن ریختن بنزین روی اون هستش. این انگیزه به آتیش کشیده میشه و ذهن شما رو تسخیر میکنه و آخرین آثار نیروی اراده شما رو هم میسوزونه. صحبت‌های کثیف آنلاین، خیال پردازی در مورد افرادی که میبینید، تماشای مدل‌های نیمه برهنه، همه چیز یک محرک بالقوه است. بذارید افکار جنسی به وجود بیادش، مقاومت هم نکنید، اما اجازه بدید بدون اینکه به اونها بچسبید از کنارشون رد بشید. حواستون باشه. خودت رو رها بکن. شما اونقدر با گذشتتون تعریف نمیشید که با انتخاب‌هایی که در زمان حال انجام میدید تعریف میشید. اجازه ندید شک و تردید ذهن شما رو آزار بده. تصمیم خودتون رو بگیرید و برای تغییر در مسیر حرکت بکنید. وقت اون هستش که قدم برداری و آزادی خودت رو بگیری، دریافتش بکنی. زمان اون هستش که خوب فکر بکنی و قدم به قدم به جلو بری و در نهایت به خودارضایی و فیلم پر نبگی. به روحت آسیب میزنی. خودارضایی شما رو از ورود به دنیای واقعی باز میداره، چون میدونی که بخشی از وجود شما هستش که همیشه باید اون رو پنهانش بکنی. با گذشت زمان این ترس مزمن میشه و ممکن هست به یک اضطراب اجتماعی تبدیل بشه. این روابط شما رو خراب میکنه، سلامت روان شما رو تضعیف میکنه و روح شما رو هم مخدوش میکنه. پرن منجر به انحراف سلیقه هم میشه. سالها تماشای پرن و خودارضایی مغز رو معتاد میکنه و وابستش میکنه و نسبت به تصاویر معمولی دیگه واکنش نشون نمیده. ذهن او حساس میشه و محرکای معمولی مثل رابطه جنسی و حتی تصور اون دیگه اون رو هیجان زده نمیکنه. فردی که شروع به جستجوی اشکال جدید و پیچیده فانتزی‌های جنسی میکنه، ذائقه‌اش تغییر پیدا میکنه. قبل از اینکه به ادامه ویدیو برم و ادامه ویدیو رو با هم داشته باشیم، با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. تا شما این کارا رو انجام بدید من هم کمی نوشیدنی بخورم. دمتون گرم. ممنونم عزیزای من. بریم به ادامه ویدیو برسیم. پرن به شدت به توانایی شما برای تمرکز آسیب میزنه. ذهن در مورد پرن آشفته است. افکار جنسی بسیار چسبنده‌ای هستند و دارای قدرت عظیمی هستند که به طور یک پارچه شما رو به خودش جلب میکنه. تشخیص لحظه‌ای که ذهن شما به دنیای تخیلات جنسی میلغزه فوق‌العاده سخته. شما هوشیاری خودت رو از دست میدی. حضور ارزشمند خودت رو در اینجا و اکنون از دست میدی و تنها لحظه‌ای هستش که شما تمام فکرتون میخواد به سمت خودارضایی بره و از بهبودی و پیشرفت خودت عقب میمونی. پتانسیل خلاقیت خودت رو هدر میدی. انرژی جنسی و انرژی خلاق متاسفانه محدوده. با خودارضایی خودت رو تخلیه و بیروح میکنی. ذهن شما خسته میشه و ناتوان میشه و ظرفیت شما برای تولید کار ارزشمند کاهش پیدا میکنه. در نتیجه ارزش کلی شما رو در بازار کار کاهش میده. سطح هورمون شما رو به هم میریزه.
دوپامین هورمونی هستش که نقش مهمی در مکانیزم پاداش داره. به عبارت ساده وقتی به اهداف خودتون میرسید احساس خوبی به شما دست میده. مثلا وقتی در خیابون راه میرید و درختی رو میبینید که سیبی خوش‌طعم رو داره، شما مقدار کمی دوپامین دارید. انگیزه پیدا میکنید که برید و سیب رو بگیرید. با هر مرحله دوز ریز بیشتری از دوپامین رو دریافت میکنید تا اینکه در نهایت دست خودتون رو دراز میکنید و سیب رو میگیرید. شما میوه خوشمزه رو میخورید و با آزاد شدن نهایی دوپامین پاداش رو دریافت میکنید. مغز هم به شکلی که تکامل یافته نمیتونه تفاوت بین ارگاسم ناشی از خودارضایی و پورن و رابطه جنسی واقعی رو تشخیص بده. حتی خب این خیلی مهم هستش، حتی نمیتونه تفاوت بین معامله واقعی و خودارضایی رو با یک فانتزی تشخیص بده. در نتیجه مغز هر بار که فکر میکنه رابطه جنسی انجام شده دوپامین آزاد میکنه. وقتی فکر میکنه که رابطه جنسی با یک شریک جدید اتفاق میفته حتی دوپامین بیشتری آزاد میکنه. تماشای پورن و خودارضایی شما رو به یک معتاد دوپامین تبدیل میکنه که اساساً معتاد هستش. تحت بمباران مداوم دوپامین هستید. مقدار دوپامین آزاد شده از فعالیت عادی ناکافی شناخته میشه و در نتیجه فرد دائما احساس نارضایتی و ناامیدی میکنه. به نظر شما خودارضایی یا تماشای فیلم پورن باعث ایجاد اعتیاد نمیشه؟ چطوری میتونی ترکش بدی؟ برام کامنت بذارید. فراموش نکنید سابسکرایب و زنگوله رو بزنید. همینطور ویدیوهایی که در انتهای ویدیو نمایش دارم میدم حتما ببینید. همتون رو برای دفعه بعد میبینم. خداحافظ همه شما.